جای پایین همه لباشو باز جای پایین آزاده آنه آزاده لباش برگرده برای مدارش بی دکتر شما رو گرفته بودین دست شما یه دست ما حالا دیگه طرفه دست ببینید رو لاستیک بزن رو لاستیک بزن تموم چرتی دیگه برادر چه سنگی از پشت نگاه کن خیلی باید نگاه خب خیلی تمام شد
تمام آب تمام خوبه آب به طرف من بس خودم به طرف یه نفر بشینه پشت فرمون سنسورش رو تست کنه بذارین دنده عقب ولی حرکت نکنید لطفا این کارو بکنید فقط دنده عقب بذار یه دوشن از اگه یه متش بدم جمع کنیم نه یواش موضوع این پس اگه اون عوض میکنی درست میشه بیام در جلو کپا بذار تا اون جلو رو دونده بیا بذار اینجا بذار پیچه رو بگی بده بیا اصلا مشهوره دست زمیره خانم سمی بیا الان بسیدم برعکس گذاشته بودیم خب یه چیز دیگه هم بود